درود و مهر به همه شما دوستان و عزیزان. امیدوارم که رفیق هر کجای دنیا که هستی، هر ساعتی از روز، حال دلت خوب باشه و فارغ از تمام ماجراها و اخبار بتونی بازی زندگی رو ادامه بدی. اگر با یه نیت اومدی اینجا، حتما یه چیزی توی دلت هست که میخوای جوابشو بگیری. یه نفس عمیق بکش، تمرکز کن تا با دل پاک بریم سراغ لسان و غیب که ببینیم حافظ چی داره برای امروز من و تو. خب اگر آماده ای، باز کنیم با هم غزل 55 حافظ شیرازی رو. خم زلف تو دام کفر و دین است، ز کارستان او یک شمه این است. جمالت معجز حسن است، لیکن حدیث غمزه ات سحر مبین است. ز چشم شوخ تو جان کی توان برد، که دائم با کمان اندر کمین است. بر آن چشم سیه 100 آفرین باد، که در عاشق کشی سحر آفرین است. عجب علمی است علم هیئت عشق، که چرخ هشتمش 7 زمین است. تو پنداری که بدگو رفت و جان برد، حسابش با کرام الکاتبین است. مشو حافظ ز کید زلفش ایمن، که دل برد و کنون در بند دین است. بریم ببینیم این 7 بیتی برای امروزمون چی داره. توی بیت اوله که میگه خم زلف تو دام کفر و دین است، ز کارستان او یک شمه این است. یعنی اون پیچ و تاب موهای تو انقدر گیرا و جذابه که فرق نمیکنه کی باشه، پای کی در میون باشه، آدم با اعتقاد باشه یا بوالهوس. میگه همه رو اسیر خودش میکنه، اصلا کاری میکنه که باور و اعتقاد آدم یادش میره. حافظ میگه البته که فقط این یک گوشه کوچیک از هنرنمایی اونه. یعنی فکر نکن فقط همین یه دلبری ساده است، نه، این تازه کمترین قدرت و جذابیتشه. کلی کار دیگه هم بلده که با دل بکنه و آدم بره تو حاشیه زندگی. جمال معجز حسن است، لیکن حدیث غمزه ات سحر مبین است. زیبایی تو خودش یه معجزه است، خارق العاده است. اما با همه اینها اون نگاه و اشاره چشمت یه داستان دیگه است. اون دیگه شبیه یک جادوه. طوری با یه نگاه دل میبری که انگار آدمو طلسم میکنی. یعنی زیباییت یه طرف، ناز و غمزت یه طرف دیگه، و این ماجرا ادامه داره. ز چشم شوخ تو جان کی توان برد، که دائم با کمان اندر کمین است. میگه از دست اون چشم شیطون و بازیگوش تو مگه میشه جون سالم به در برد؟ اصلا انگار همیشه آماده است بزنه به دل آدم، مثل یک تیرانداز حرفه‌ای که کمان دستشه و منتظره که هر کی که از جلوی نگاهش رد بشه یه تیر عشقی به سمتش پرتاب کنه. خلاصه راه فراری نیست. چشمات همیشه در حال شکار کردن دل هاست. چرا؟ چون روبرو داری با دیگران صحبت میکنی و این جزو کار عادی چشمان توی که موقع صحبت کردن، موقع روبرو شدن با دیگران، بخواد اونها رو شکار کنه. بران چشم سیه 100 آفرین باد، که در عاشق کشی سحر آفرین است. میگه 100 آفرین به اون چشم مشکی خوشگل و زیبایی که داری، چون تو دل بردن، حتی کشتن عاشق، استادانه عمل میکنه، حرفه‌ای عمل میکنه. یه طوری عاشق از پا در میاره که انگار جادو کرده. این کشتن از شدت عشق بیقرار و
بیدفاعش میکنه. در واقع داره میگه مهارت توی دلبری بی‌نظیره. عجب علمی است علم هیئت عشق که از چرخ هشتمش هفتم زمین است. میگه عشق خودش یک دنیای عجیبه، یک علم و خاصه، یک دنیای پیچیده است. قوانینش با عقل جور در نمیاد. انگار تو این دنیا همه چی برعکسه. آسمون و زمینش جابجا میشه. یعنی وقتی عاشق میشی کلا نظم دنیات به هم میریزه و دیگه مثل قبل فکر نمی کنی. فکر میکنم یکم دور از انصافه که تا این 5 بیت رو با هم دیگه تا اینجا آمدیم یک نگاه و یک دید دیگه به این نندازیم و اون نگاه اینه که زمانی که یک هدفی تو سرت هست، زمانی که یک فعالیت، زمانی که یک تمنا توی دلت میاد، خب دیگه کل دنیات به هم. دیدی بعضی موقع شوق خرید یک چیزی رو، یک خرید اینترنتی حتی، انگار تا موقعی که اون خرید رو انجام ندی دیگه دلت آروم نمیشه. تمام دنیا حول محور اون کار، اون هدف انجام میشه. انگار دلت قنج میره. زمانی که داری با خدای خودت مراقبه میکنی، زمانی که دلت قرص میشه به انجام کاری، به ادامه بازی زندگی، یه همچین تعبیری رو هم پس ذهنت داشته باش. تو پنداری که بدگو رفت و جان برد، حسابش با کرام الکاتبین است. میگه فکر نکن اون کسی که بدت رو گفته، اون کسی که آزار و اذیت رسونده، اون کسی که ظلم کرده راحت رفت و تموم شد، میگه نه، حساب و کتاب داره، کاراش ثبت میشه. حافظ کاری بهش نداشته باش، به خودش داره میگه. خدا خودش رسیدگی میکنه. تو وظیفه داری الان حفظ آرامش کنی. مشو حافظ زکید زلفش ایمن، که دل برد و کنون در بند دین است. ای حافظ حواست باشه گول نخوری. یا داره به خودش میگه. یه فکر نکن از موی یار در امانی. اون قبلا دلتو برده، الانم حتی اعتقادتو درگیر کرده، یعنی هنوزم تأثیرش ادامه داره. خلاصه میگه خودتو دست کم نگیر، هنوزم اسیرشی، خودت در جریان نیستی، هنوزم دلت گیره. پیام کلی غزل 50 حافظ یک پیام خیلی قوی درباره قدرت درونی، تاثیرگذاری و دیده شدنه. این پیام میگه تو یه ویژگی خیلی خاص، یک هنر، یک جذابیت یا حتی یک شخصیت کاریزماتیک داری که شاید خودت عادت کردی بهش و برات عادی شده، اما برای بقیه اصلا عادی نیست. حتی یک گوشه کوچیک از تواناییت رو داری نشون میدی و میتونی نظرها رو جلب کنی و تحسین بشی. پس اگر مدتیه خودتو عقب کشیدی یا فکر میکنی دیده نمیشی، بدون مشکل از تو نیست. وقتشه خودت رو دوباره ریکاوری کنی، اهدافتو جمع‌بندی کنی و دوباره شروع کنی. از نظر کاری و موقعیتی میگه که فرصت دیده شدن برات فراهم شده. شاید یک پیشنهاد، یک موقعیت، یک جمع جدید یا یک پروژه‌ای پیش بیاد که بتونی بدرخشی. فقط باید جرأت داشته باشی و وارد بشی و نترس. و رفیق جان من، نترس از این که قضاوتت کنن. اتفاقا این قضاوت ها نشون میده که داری درست پیش میری. آدم بی تأثیر دشمن و بدگو نداره. از نظر احساسی پیام نشون میده یک حس عمیق و درگیر کننده توی زندگیته یا به زودی پیش میاد. عشقی که ساده و سطحی نیست، یک حسی که میتونه کل فکرتو درگیر کنه و حتی دیدگاهتو به زندگی عوض کنه. ممکنه این احساس یکم تو رو بیقرار کنه یا تعادل همیشگیت رو به هم بزنه، اما در نهایت باعث رشدت میشه. عشق توی این پیام یک نیروی قویه، نه یک بازی گذرا. عشق امید،
هدف، برنامه هایی که داری، اینها همه درون تو به شدت در جریانه. بخش مهم به این پیام درباره بدگوها و حسوداست، همونجوری که تو بیت غزل خوندیم با هم دیگه. میگه ممکنه اطرافت آدمایی باشن که موفقیت یا جذابیتت رو نتونن ببینن یا حتی نتونن تحمل کنن. شاید حرفی پشت سرت بزنن یا قضاوت ناعادلانه‌ای بکنن، اما حافظ خیلی واضح میگه درگیر این مسائل نشو. قرار نیست جواب همه رو تو بدی. هر کسی مسئول کار و حرف خودشه. تو تمرکزتو بذار روی مسیری که در پیش داری. یه پیام دیگه برای این غزل اینه که تو بیشتر از چیزی که فکر میکنی تأثیر گذاری. شاید سالها خودتو دست کم گرفتی، شاید فکر کردی هنوز آماده نیستی یا باید صبر کنی، اما این پیام میگه وقتشه بدرخشی. وقتشه اون بخشی از وجودت که خاصه، اون بخشی که متفاوته، اون بخشی که دل رو میبره و پنهونش کردی رو به جریان بندازی. تو قراره با نور خودت شناخته بشی، نه با تایید بقیه. اگه کسی پشت سرت هم حرفی زد، یعنی خیلی دل به این حرفا نده، دنده نده به این ماجرا. تو بازی خودتو پیش بگیر و از همه چی هم مهمتر نذار ترس از قضاوت یا شکست جلوتو بگیره. دل به راحت بده، به استعدادت اعتماد کن و بدون هر چیزی که برای توه راهشو پیدا میکنه تا به سرانجام برسی. و این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی و تا اینجا با من همراه بودی. اینو بگم و برم، وقتی که از ته دل بخندی، وقتی که هر چیزی رو به خودت نگیری، وقتی سپاسگزار اون چه که هست باشی، وقتی که برای شاد بودن نیاز به بهانه نداشته باشی، اون وقتیه که واقعا داری زندگی میکنی. بازی زندگی بازی بومرنگ هاست. اندیشه ها، کردار و سخنان ما دیر یا زود با دقت عجیب غریبی به سمت ما برمیگرده. زمانی که آدم بتونه بدون هیچ دلهره آرزو کنه، هر آرزویی بیدرنگ برآورده میشه. پوینده باشی و پایدار.